تو این ویدیو قرار بچه در مورد تاریخ ها صحبت کنیم و ببینیم این تاریخ ها چه آپشنایی داره و چه گزینه‌هایی داره و ما چجوری میتونیم ازشون استفاده بکنیم. به صورت کلی خب تاریخ چون خود میلادی هست، نرم افزار به صورت هایرارکی این رو تشخیص میده و قابلیت دریل رو به شما میده. تو ویدیو قبلی ما در مورد این که خب بیایم ماها رو به صورت پیوسته یا گسسته استفاده بکنیم صحبت کردیم، اما آپشن های دیگه هم داره که میتونیم از اونها هم استفاده بکنیم. نمونهش رو تو این ویدیو میبینیم که از این ویژگی ها چجوری میشه تو گزارشات استفاده کرد. با هم دیگه بریم توی نرم افزار این موارد تاریخ رو توی نرم افزار ببینیم چجوریه و چجوری میشه ازش استفاده کرد. ما دوباره میایم اینجا از اوردر دیت استفاده میکنیم و سیلز، میزان فروشمون رو که به صورت یک لاین چارت داره به ما نمایش میده. وقتی تاریخ رو باز میکنید خب بخشای اول فیلترش و هایلایتش هستش، شو هایلایت، سورت، فرمت، شو هدرز و این تولتیپه که تو اون تولتیپ نگه هم داره و براتون نمایش میده. شو میسینگ ولیو، داده هایی که میس شده رو بهتون میده. اینجا دو تا حالت دارید به صورت استاندارد و ایزو اون یک روز اضافه در سال رو براتون محاسبه میکنه. پس این رو هم داریم، یعنی میتونیم این گزینه رو هم فعال بکنیم و اون یک روز رو هم برای ما در نظر بگیره. اما ما پایین ترش نگاه کنید کوارتر داریم که مستقیم اول میاد توی کوارتر 1 2 3 4. این کوارترها یعنی چی؟ یعنی مجموع کوارترهای 1 4 سال اومده عددش تجمیعی اینجا قرار گرفته. کوارترهای 2 هر سال، 3 هر سال و 4 هر سال تجمیعی اومده و این توی نمودار داره ما نمایش میده. خب پس به صورت تجمیعی داریم به موضوع نگاه میکنیم. مانز و دی، روزها رو نگاه کنید. 30 روز رو به صورت تجمیع. یه زمانی هست شما نیاز دارید بچه‌ها که فروشتون رو در روز به صورت تجمیعی ببینید. خب میتونید از این گزینه استفاده بکنید و در روز براتون یک روند رو قرار بده، یا حالا حالتش رو بکنیم بار چارت، یک حالت بار چارت بهتون نمایش بده و شما بتونید کامل اینا رو ببینید. 31 روز رو براتون داره میگیره. گزینه بعدی چیه؟ ما یه مور داریم که ویک نامبر داره و ویک دی. ویک دی رو میزنیم، روزهای هفته رو بهتون میده که شما میتونید رو روزهای هفته گزارشاتتون رو بگیرید. و یه گزینه دیگه داریم به اسم ویک نامبر که هفته ها 53 هفته در سال رو برای شما تارگت میکنه و نمایش میده که شما میتونید توی هفته های مختلف این موضوع رو بسنجید. میزان فروشتون توی هفته هایی که در سال 70 برای مثال 32مین هفته در سال کل سال رو میگیره. البته بازم اینا به صورت تجمیعی داره کار میکنه. یه زمانی شما نیاز دارید که حالت پیوسته به موضوع نگاه کنید، یعنی ماهای پیوسته نگاه کنید. البته اگر ما اینو ببریم رو حالت لاین این به صورت پیوسته میشه دیگه، اون خط گسسته نیستش. نگاه کنید رنگش هم حالت سبز میشه. خب میایم چیکار میکنیم؟ ویک نامبر هم داره. اینجا میبینید خود ماها رو به صورت ویک نامبری هم بهتون میده، اما من یک چیز بیشتر میخوام، روزانه هم میخوام. مثلا روزها رو هم ببینید اینجا چون بچه به صورت تجمیعی نیست و داره اون روند قبلی رو نگه میداره، تاریخ‌های قبلی رو نگه میداره، اینجا این گزینه برای شما مثل اون حالتهای گسسته نیست که تجمیعی نگاه کنه. حالا میایم چیکار میکنیم؟ روی مور کاستوم، روی کاستوم که کلیک میکنیم
دیت ولیو باشه، دیت پارت باشه. بریم دیت پارت رو با هم دیگه ببینیم. بله این باز هم اومد اون 30 روز رو به صورت دیت پارت یا 1 روز رو به صورت دیت پارت به من نمایش داره میده و من میتونم ازش استفاده بکنم. گزینه های دیگه هم داره. اگر من بخوام کل تاریخ ها رو ببینم چی؟ کل تاریخ ها رو به صورت کامل داره باز بهتون با روز نمایش میده، اما بازم شاید ایدئال برای من نباشه. ما به صورت کانتینیوس نمیخوایم بریم جلو. میخوام بهش بگم که حالتی که میخوام کامل نمایش داده بشه، همه اعداد. اگر من این حالت اینتایر ویو بکنم، این همون موقعیه که بچه من میگم نمایشش شاید زیاد خوب نباشه. اگر به هم ریختگی دیداری به وجود میاد، از گزینه اینتایر ویو استفاده نکنیم. خب پس یه حالتی هم داریم و یه حالتی داریم به اسم اتریبیوت که بهتون ویژگی میده. میجر هم که کانت دیستینگ که یونیک میکنه و مینیموم و ماکسیموم. پس همه این گزینه ها قابل استفاده است و شما میتونید از این گزینه ها استفاده بکنید. اما یه زمانی از شما میگید که من دیتای فارسی دارم و تاریخ فارسی دارم. حالا من تاریخ فارسی رو میارم، ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. همونجور که میبینید من یک نمونه دیتا تاریخ شمسی رو آوردم که حالت رشته داره واسه من در نظر میگیره. آیا امکان داره ما اینو بتونیم تبدیلش بکنیم به تاریخ فارسی و بتونیم ازش استفاده کنیم؟ برای مثال تایپش رو بریم بذاریم دیت، ببینیم این دیت ما رو چجوری داره تشخیص میده. بله کامل دیت فارسی ما رو شناخت و میریم توی ویژوال جدید. من میام اینجا چیکار میکنم؟ تاریخ سفارش رو قرار میدم. نگاه کنید چون توی 1 سال بچه‌ها توی کوارتر 3 و 4، اینم ماهاش. اینم از موضوع تاریخ ها. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.